سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینی ها خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این مدل رو در نظر گرفتم. به این شکل هستش و قسمت پشت کار هم به این شکل در میاد. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این مدل تعداد دونه هایی که سر میندازید باید مضربی از عدد 3 باشه. بعد یه حاشیه باید پایینش داشته باشه. اگر برای لباس میبافید، من الان کشباف بافتم. ببینید گفتیم مضربی از عدد 3 باشه. ببینید 3 6 9 12 15 18 21 24 27 28 29 30. الان من 30 تا دونه سر انداختم و به صورت کشباف 1 در 1، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک کم بافتم. بعد این مدل از 4 رشت تشکیل شده. اولین کاری که باید انجام بدیم بعد از کشباف، یک رشت همه رو من از رو می بافم. به این صورت کل دونه ها رو از رو می بافم. بعد از اینکه یک رشت از رو بافتید، مدلمون رو شروع میکنیم. دونه اول رو باید در بیارید. دونه دوم ببینید نبافته وارد میل میشه و نخ زیر هست. 2 تا از زیر میبافیم و بعد این رو تکرار میکنیم. یک دونه نبافته، 2 تا دونه از زیر، یک دونه نبافته، 2 تا از زیر، یک دونه نبافته، 2 تا از زیر، نبافته، 2 تا از زیر، تا انتها به این شکل میبافیم این رج رو. و دونه آخر یک دونه نبافته و نخ رو میارید سمت خودتون. دونه آخر رو از رو میبافید. این رج اول. رج دوم، دونه اول رو در میارید. دونه ای رو که اون رج نبافته بودیم، تو این رج هم نبافته وارد میل میشه و اون 2 تا دونه از رو الان بافته میشه. یک دونه نبافته، 2 تا از رو، یک دونه نبافته، 2 تا از رو، تا انتها این رج به این شکل است. ببینید دونه ای رو که اون رج نبافته بودیم تو این رج هم نمی بافیم، وارد میل میکنیم و اون 2 تا دونه ای که بافته بودیم تو این رج هم بافته میشه، فقط اینجا از رو هست. یک دونه نبافته، 2 تا از رو، یک دونه نبافته، 2 تا دونه آخر رو هم از رو میبافیم. این رج دوم مدل. رج سوم مدل، دونه اول رو در میارید. این دونه ای رو که نبافته بودید پیچش رو باز میکنید و از زیر میبافید. اگر طوری این رو انداختید که پیچ دار هستش، پیچ دونه رو باز کنید. بعد نخ رو بیارید سمت خودتون. این 2 تا رو نبافته وارد میل بکنید به این شکل. دوباره نخ رو زیر بندازید. این دونه از زیر بافته میشه. این 2 تا دونه نبافته وارد میل میشه. نخ رو بندازیم زیر. این رو از زیر میبافم. این 2 تا دونه نبافته، نخ زیر و این از زیر بافته میشه. دوباره نخ رو میارید سمت خودتون. این 2 تا دونه نبافته، بعد این دونه بافته میشه.
اینجا نخم گره داره. بعد نخ رو دوباره میارید سمت خودتون، این دوتا نبافته، این از زیر بافته میشه. این رج تا انتها به این شکل است. رج سوم هستیم، از زیر بافته میشه، این دوتا نبافته. وقتی میگم پیچ دونه رو باز کنید، ببینید اگر اینطوری ساده ببافید اینجا پیچ دار میفته، این رو به این شکل بگیرید ببافید از زیر، این دوتا نبافته. این دونه از زیر بافته میشه و دونه آخر از رو. این رج سوم بود. ببینید این نخایی که اینجا انداختیم به این شکل هست، اینا همون نخایی هستش که سمت خودمون آوردیم و دونه ها رو نبافته بودیم. رج چهارم مدل که آخرین رج مدل هست، دونه اول رو در میاریم، کل دونه ها از رو بافته میشه. کل دونه ها رو از رو میبافیم. بعد دیگه مدلمون از تکرار این 4 رج به دست میاد. این رج رو همه رو از رو میبافم. بعد دوباره بعد این 4 رج تکرار بشه. از رج اول مدل دوباره تکرار میشه. ببینید دونه اول رو در میارم، دومین دونه نبافته وارد میل میشد، 2 تا دونه از زیر. دیگه تکرار هست. حالا بازم با هم میبافیم. این نبافته، 2 تا دونه از زیر، نبافته، 2 تا از زیر، نبافته، 2 تا از زیر، نبافته، 2 تا از زیر تا انتها. نبافته، 2 تا از زیر، نبافته و دونه آخر از رو بافته میشه. ببینید الان مدلمون به این شکل در اومده. این نخا همون نخاییه که ما سمت خودمون انداخته بودیم. خب رج بعد دونه اول رو در میاریم، دونه ای رو که نبافته بودیم دوباره نبافته وارد میل میکنیم و 2 تا دونه از رو بافته میشه. نبافته، 2 تا از رو، دونه رو نمی بافیم، 2 تا از رو. ببینید نخ سمت خودم هست توی دومین رج مدل. یک دونه نبافته، 2 تا از رو، نبافته، 2 تا از رو، دونه یکی مونده به آخر نبافته و دونه آخر از رو. رج سوم مدل دونه اول رو در می آوردیم، دونه ای رو که نبافته بودیم اینجا بافته میشه، نخ رو میاریم سمت خودمون، 2 تا دونه نبافته. دوباره این رو از زیر می بافم، نخ رو میارم سمت خودم، نبافته. این رو از زیر می بافم، این 2 تا نبافته. این رو از زیر، 2 تا دونه نبافته. از زیر، 2 تا دونه نبافته. از زیر، 2 تا دونه نبافته. و این دونه از زیر بافته میشه، دونه آخر از رو. رج چهارم مدل کل دونه ها باید
از رو بافته بشه و دوباره تکرار مدل شروع میشه. کل دونه ها رو از رو میبافم. به این صورت دوباره اگه بخواید که مدلتون مثلا لباسی چیزی میبافید، این مدل ها رو، این 4 رج رو باید همینطور تکرار بکنید دوستان. امیدوارم که از بافت این مدل خوشتون بیاد و باهاش بتونید لباسهای زیبایی رو برای کودک ببافید که این مدل برای انواع لباس‌ها، مخصوصا لباس‌ها و پلیورهای مردونه مناسب هستش. برای بافت شال هم میتونید ازش استفاده بکنید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و با لایک و کامنت از کانال من حمایت بکنید دوستان. شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.